اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق، وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. چند مناجات امام علی علیه السلام شب ضربت مولا علی علیه السلام. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب، وهل يرحم المذنب إلا الغفور. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي شب قدر، شب مغفرت، شب ناله، شب گریه، شب زاری. یا سریع الرضا، یا سریع الرضا، یا سریع الرضا، یا سریع الرضا. چرا تو ای شکست دل خدا خدا نمی کنی؟ خدای مهربان را صدا نمی زنی؟ از سر تا پا به گناه غرقم مولا مولا. ای خدا کدام گناه را بخشش بخواهم نزد تو مولای من، آقای من، رحمان من، غفور من. عزیزان، شب قدر است. اونهایی که در پاکستان هستند باید همین وقتها باید غسل کنن، غسل شب قدر. اونهایی که استرالیا هستند باید احیا کنن شب قدر، شب بیداری، شب گریه است. امشب شبی هست که ما باید طرف از خود توجه کنیم، طرف وجود خود توجه کنیم، طرف گناه های خود توجه کنیم. رحمت پروردگار عالم لا یزال است عزیزان من، بسیار وسیع. باید امشب رحمت خدا را شامل حالی از خود کنیم، لطفی از او هستی را شامل حالی از خود کنیم. چقدر پروردگار مهربان داریم که شب قدر را به عنوان یک بهانه‌ای که بنده‌شی باید به طرف خدا، باید به طرف از او باید که کچی آشتی کنه، آشتی کنه. و شما امشب باید آشتی کنیم عزیزان من، گناه ها را کنار بیلیم، توبه نسو کنیم، توبه نسو. مانندی از او جوان که بسیار گناهکار بود، بسیار گناهکار بود. وقتی که آخرین لحظه های مرگش میرسه عزیزان من،
مادر خو مگه که مرا د پایه بسته کو، د پایه بسته کو که ما گریه و زاری کنم، گیری نزد پروردگار عالم، گیری خدا. مادر است برش بسیار سخت، د پایه بسته مونه د آخری لمحات. وحی نازل میشه برای نبی اکرم که برو بنده را بگی که ما تو را بخشیدم. چقدر خدای مهربان داریم، چقدر خدای کریم داریم عزیزان من. امشب باید سعی کنیم که رحمتی از این خدا را باید ما شما بگیریم. اعمال اجتماعی که انجام دادیم قبل از نماز صبح، یک نیم گنته که رسید به اذان صبح، که امام علی علیه السلام هم نوا شدیم، بریم یک اتاق تنها، من یک سجده بریم جای نماز، سجاده نماز در سجده بریم و از خدا بخواهیم و لمحه‌ای که بسیار قبولیت دعا زیاد است عزیزان من، که خدایا ما را ببخش، دیگه ما توفیق ندی، عاقبتی از ما را بخیر کن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. این دعا را بخوای از زبان قرآن که خدایا وقتی ما را هدایت کردی دیگه ما طرف نابودی و طرف گناه، طرف زلالت نبر دیگه. ای پروردگار عالم، پروردگار عالم، لذت عبادت از خود ما را بدی، لذت دنیا را از گیر ما بگیر. خب این مقدمه بود عزیزان من، تا آماده شونیم استی در باره گناه که ما در خدمت عزیزان در چند جلسه در باره گناه مگم گناه شناسی. والله تباه و برباد کی مونه انسان را گناه مونه، از انسان را از خدا کی دور مونه گناه مونه. پیشنه دفعه در خدمت عزیزان گفتم کلانترین گناه ناامیدی است، کلانترین گناه از رحمت خدا انسان مایوس شونه، کلانترین گناه. مو در هر جلسه، در هر مجلسی که انشالله از این بعد در خدمت شما عزیزان، جوانها، برادران، که مایم درباره یکی از گناه ها بیان مونم که حقیقتی از او چیه، آثارش چیه و راه درمان چیه، راه علاج چیه. بهرحال در این شبها ما باید طرف از این گناه ها باید توجه کنیم عزیزان من. یکی از گناه هایی که در منی سوسایتی، منی معاشره، هم از لحاظ فردی بگر، هم از لحاظ اجتماعی بگر، هم از لحاظ خانوادگی بگر، دامنگیری سوسایتی از موسته، دامنگیری زن و شوهر هسته، دامنگیری جوان ها هسته، او قوه غضبیه. واحد گناه هست عزیزان من، قوه غضبیه، امی قار، امی غصه، که دو پهلو داره. اگر دیگه گناه ها را متوخ کنی یک پهلو داره، مثلا منفی پهلو داره فقط. لیکن قوه غضبیه دو پهلو داره، مثبت است، بعضی اوقات مثبت. انسان برای دفاعی خو باید حرکت کنه. من انسان جذبات پیدا میشه، من انسان احساسات پیدا میشه. اگر این احساسات و این جذبات نباشه، قاری مثبت نباشه، انسان ضررها را از خود دفع نمیتونه. از اون طرف منفی پهلوها هم داره بسیار زیاد. لذا یک گناه و یک قوهی من باید انسان انداخته شده پروردگار عالم که از او خاطر خطرناکه که دو پهلو داره و بسیار اوقات شیطان برای انسان توجیه مونه که تو ده حق بوده و قار کی شده، یگو کسی که زده، یگو کسی که دشنام میدی، یگو کسی که دو میزنی، یا یگو کسی که زده، یا یگو کسی که کشته، تو ده حق بوده. لذا باید این گناه رو شما بشناسی. یک حالت طبیعی من وجود انسان انداخته شده که اگر انسان دوچار یزیشونه و کنترل نکنه شیره و نفهمه شیره، انسان را در زلالت و پستی که است مبتلا مونه. در علم اخلاق امی مسئله غضب را که نام میده قوه غضبیه میده عزیزان من. گفتم که زنها مبتلا هسته، مردها مبتلا هسته، جوانها مبتلا میشه. لذا ما در چند استیپ باید بوری ای گناه را بشناسیم. باز آخرش برای شما مصیبتم میخوانم. در مرحله اول ایه که تعریف غضب چیه، تعریف قار چیه، تعریف غصه چیه.
من علم اخلاق. در فارسی میگه خشم یا غضب یک طاقتی است که انسان برای دفاع از خود و پاسداری از حق از خود انسان او اختیار مونه، بلکه منی وجود انسان پروردگار عالم انداخته. لیکن اگر از محور اصلی قوه غضبیه خارج شونه، تبدیل به یکی از رضایل بسیار بزرگ کلان جور مشنه که دیگر رضایل ها هم همراه خو میره. دیگر رضایل ها هم انسان مینگنه که اگه کس در قار که گرفتار میشه، در غضب که گرفتار میشه، از کنترل و زاپیسی که باهر میشنه، دیگر رضایل و دیگر صفات پس را هم همراه را دیدی. اگه کس را اگر متوخکنی مینگرنه انسان که وقتی که در قار مایه دمنی سوچیق انسان مینگرنه بعضی از افراد هاره در قار که مایه خدا را حتی دو میزنه، اهل بیت دو میزنه، یا اگر یک مرد است اگر زیاد در قار ماد زن خورا ای کیشر دو میزنه، بیرار شر دو میزنه، مختلف کارهای رضایل پست دیگر هم انجام میده. لذا تعریف غضب همیه که منی انسان انداختش برای دفاع خوی اختیار مونه. لیکن اگر گفتم اگر از زیر فرمان عقل بر شد، زیر فرمان و حکم عقل بر شد، انسان را نابود مونه، انسان از بین مور زنی من. این یک مرحله. دوم اگر ما منی قرآن توخ کنی که غضب چیه، شما توخ کن عزیزان من، وقتی کلمه غضب را منی قرآن مو بررسی منی تجزیه منی مینگرنی که غضب را معمولا در برای صفت پروردگار عالم بیان کده. یعنی قرآن مگه عذاب پروردگار عالم را در صورت غضب شی بیان کده، توصیف کده و مو خبری که غضب پروردگار عالم یک امر مثبت است. لیکن در مقابل چی برای مؤمنین و صفات مؤمنین که بیان کده عمده گفته که وقتی که مؤمنین قرآن میگه وقتی که مؤمنین در غضب گرفتار میشه، در قهر گرفتار میشه، در غصه گرفتار میشه، در خشم گرفتار میشه، انسانی که در غضب است، قرآن این سفارش مونه مؤمنین را که وقتی که در قهر مایه از عفو و بخشش اینها استفاده مونه، صبر مونه، تحمل مونه. لذا قرآن صفت مؤمنین را میگه که منیش که برجسته است، بخشش است. صفت مؤمنینی که است بسیار واضح روشن صفتی است و تحمل است، درگذر بخشش عفو مونه مردم را. چی که میگه بعضی اوقات بعضی قهر شد، شوهر برای زن خو قهر شد، زن برای شوهر خو قهر شد، در وسط که است بخشش مایه، در وسط که است عفو مایه. لذا قرآن میگه از گناهانی کلان و بزرگ و از کارهای پست و زشت که است میگه مؤمنین دوری مونه. و وقتی که نسبت به مردم خشم مونه و خشمگین میشه، در قهر مایه، چشم پوشی را اختیار مونه، چشم پوشی را انتخاب مونه. به عبارت دیگر این آیه‌ای که در خدمت شما گفتم که مؤمنین وقتی که در نسبت به دیگر افرادها در خشم گرفتار میشه و رای عفو میگیره، نه تنها غضب را اله میده، نه تنها قوه غضبی را اله میده، خشم را اله میده، قهر را اله میده، غصه را اله میده، بلکه عفو را انتخاب مونه، بلکه بخشش را انتخاب مونه. منی قلب خو نسبت به ذو فرد کینه کسته نمیره، نسبت به ذو فرد کینه پیدا نمونه. و یادشون باشه عزیزانی من، سروران عزیز، امشب یکی از شبهایی هسته که اگر میخوای بخشش و لطف الهی قرار بگیره، مگه در دل تو باید نسبت به دوستان تو، نسبت به رشته دارای تو باید کینه باید نباشه. لذا این صفت را قرآن میگه که امی صفت بخشش را و صفت عفو را در مقابلش که در خشم گرفتار شده، میگه این در سایه ایمان، در سایه توکل انسان به دست میره. انسان بر پروردگار عالم خود توکل کنه، انسان ایمان به پروردگار عالم داشته باشه، کارها را بعضی اوقات عزیزانی من برای خدا انسان بیله. اگر انسان همونجی کم توجه کنه یک مسئله که کرایسیس ایجاد شده، منی خانواده، منی فیملی، منی دوستا، همونجی بگه ما خدایا این نفر را که کد از ما ظلم کد، ما ایره دستویش تو توکل کنه بر پروردگار عالم، میگن یک سکونی حاصل میشه، کارهایشی آسان میشه، راها برشی واز میشه، مشکلات برشی ریزه معلوم میشه. علاوه بر از اینکه نسبت به ذو فرد کینه پیدا نمونه، کینه پیدا نمونه سانی من. و فردی که نامش یالت زین منیه که اماد او فرد را یا مالی که اشتر بود در خیال من
که یه نفر نمیشناسید که مالک اشتر است، اما چی مسخره کرد، مالک اشتر را بسیار بد گبازد. بعد از او جدا شدن، یک دیگه نفر آمد گفت خبر است که کی بود؟ گفتی کماندر علی علیه السلام مالک اشتر. نامی مالک اشتر را اهل کوفه میشنوید دلرزه میامد از زن من. این پریشان شد، ترس خورد، خدایا مالک اشتر ما که چی بدتمیزی کردم، ما که چی این کار را کردم. مور دنبال که مالک اشتر معافی بخواهد. میگه مالک اشتر کجای احوال پیدا مونه که مالک اشتر در فلان مسجد رفته. مورو توغ منه مالک اشتر در اون نماز میخوانه. ما نفهمیدم ای مالک، نفهمیدم که تو مالک اشتر هستی، مرا ببخش. مالک اشتر بسیار خوب جمله میگه ما همدم در مسجد برای هدایت تو 2 رکعت نماز خواندم که خدا تو را هدایت کنه. مو دمنی تاریخ این طرف رادها را میگنی. خود امام علی علیه السلام در یکی از جنگها او فرد را مرحب را یا داود را که وقتی در زمین میزنه میخواه سرش از بدنش جدا کنه، در روی امام علی علیه السلام در روح مبارک امیر المؤمنین توف مونه. امام علی علیه السلام ایله میده چند چکر مخره باز ما دوباره که برایش قتل برسن و به جهنم واصل کنه. میگه صبر کو چرا اول او ټیم نکدی؟ گفت او ټیم ما د غضب گرفتار بودم، اگر ما ممکنه که گردن تر کچ مقدم تر واصل جهنم مقدم ما امو کینه شخصی خور کسته شاید زیر تاثیرش قرار میگرفتم. لذا ما این طور فی سبیل الله کسته که تو زرها افراد را صدها افراد کشته طور ما میخوایم در جهنم واصل کنم. این درس است عزیزان من، برادران من. مومن قرآن میگه است تحمل از بزرگی خو عفو مونه. ای خانوم ها، ای برادران، شما که در خانه های خود جنگ و جدل دارین، سعی کنین از عفو کسته، از درگذر و از بخشش کسته در منی خانوادگی زندگی خودمو پیش ببرین. ای 2 در منی قرآن. 3 عزیزان من در منی روایات که توخ کنی غضب را، چند روایت را برای شما عرض کنم که بسیار روایات مزمت کده غضب منفی را. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم می فرماید که الغضب جمرة من الشیطان. غضب از چیزهایی هست که شیطان اما آتش زور شعله‌ور مونه. انسانی که در غضب گرفتار شد، آتش غضب قدر شعله‌ور مونه، بر افروخته مونه شیره، یعنی بال مبره که انسان از او بعد دیگه عقل نداره. زنی من امزو خاطر میگه انسانی که در غضب گرفتار میشه وقت دیونه است. امزو خاطر یکی از درمانهایش که دیگه مجلس خدمت شما میگم، انسانی که غضب گرفتار میشه و چه میگه سمجاو نپوشیره او دیونه، عقل نداره. باز رسول خدا چی میگه که الغضب یفسد الایمان. غضب، قار، غصه ایمان را فاسد مونه. کما یفسد الصبر العسله. یک دوایی است که بسیار تلخ است. دمنی دوائی ضرب المثل است، معروف است که بسیار تلخ است. این وقتی که منی اصل میندازه، اصل را نابود مونه. مگه غضب ایمان را این میتر نابود مونه، ایمان را از بین مبره. قار ایمان دیگه او چیم دادش نیه. امزو خاطر باز یاره میگن انسان در غضب که گرفتار میشه مرتد میشه. زنی من اهل بیت دو میزنه، خدای میگه خدای توری تکنم، اهل بیت توری تکنم، امام توری تر کنم. ده هی شبها موز خدا بیخوایی که خدای طاقت و قدرت عفو در گذر را که است ما شمور بیده. معنی دی که خودی وجودی مبارک پروردگاری عالم است که رحمان است. مولا یا مولا، امام علی علیه السلام و شمور یاد میده مولا یا مولا انت الغفور، تو غفور استی و انا المذنب، ما گناهکار استم. مو این صفت را باید بگیری. امام علی علیه السلام میفرماید الغضب یفسد الباب. عقل انسان را غضب از بین مبره و یبعد من الثواب، و انسان را از کار صحیح دور مونه، واقعا نمیترسته. امام علی علیه السلام میگه که میزان عقل مردم را میخوایی بفهمی در وقت غضب برتوخ کوره.
در وقت غضب انسان در وقت غضب امو پستی از خود خوره، امو زشتی از خود خوره، امو صفتی پست خو که منی وجود چی موجود است دیگه وقت معلوم نمیشه، وقت غضب معلوم میشه عزیزان من. لذا ما شما باید سعی کنی که صفت پروردگار عالم را اداپت کنیم. درمان چی ما در خدمت شما میگم حضرت نوح علیه السلام وقتی که قوم خور لعن کرد، بعد از اینکه هدایت کرد امر بالمعروف کرد، تنگ مات. وقتی که لعن کرد بسیاری از قوم لو بلکه انسان ها نابود شدن، از بین رفتن. وقتی که نابود شد شیطان آمد پیش حضرت نوح علیه السلام که تو حقی برگردنی از ما داری. حضرت نوح علیه السلام ناراحت شد، گفت برای من بسیار سنگین است که تو در گردن از ما حق داشته باشی، ما در گردن از تو حق داشته باشیم. ببخشی چی حق داری؟ گفت تو وقتی که قوم خور لعن کردی ما تا یک مدتی راحت هستم که انسان ها را وسوسه نکنم. حضرت نوح علیه السلام بسیار ناراحت شد، گفت ما چیکار کنم جبران کنم این کار را، در حال که حضرت نوح در حق بود. شیطان گفت ما تو نصیحت مونم، ما تو 3 گپ مگم. حضرت نوح علیه السلام گفت ما گپ تو گوش نمونم. از طرف خدا وحی آمد که گپی از شیطان رو گوش کو. این دفعه شیطان راست میگه. 3 چیز را شیطان حضرت نوح را گفت که این 3 کار را که اگر میخوای انجام بدی اونجی مرا یاد کو میشه، ما هستم اونجی و فهمه اونجی حضور دارم. یک هنگام که خشم تو را فرا میگیره و غصه تو را میگیره آگاه باش که ما اونجی هستم. 2 نفر که میخوای قضاوت کنی، فیصله کنی، آگاه باش که مراقب باش ما اونجی هستم اگر ما بین 2 نفر درو فیصله مونی. 3 هنگامی که کدیک زنی بیگانه نامحرم اگر در تنهایی هستی آگاه باش که اونجی ما هستم. لذا شیطان در از این گناه بغیر کدام رکاوٹ انسان ما وسوسه مونه و خطرناک وسوسه مونه. ذوالقرنین آمد از ملائکه پروردگار عالم از فرشتگان ملاقات کرد، گفت مرا اوتر علمی یاد بدی که ایمان و یقین زیاد چونه. ملائکه و فرشته الهی گفت که خشم و غضب را ترک کن، چون انسان در غضب که وقتی گرفتار میشه از تمام زمانها شیطان بر ازو که است مسلط میشنه. ما خود خودم میزنی من در هر مسئله باید طرف از این چیز توجه کنیم. این 3 که است تعریف، قرآن، روایات و 2 داستان. آثار خشم چی است؟ نتایج خشم چیه؟ نتایج غضب که است چیه؟ یکی از کلانترین در علم روانشناسی هم که برایش تاکید مونه اویه که غضب نتیجهش پشیمانیه، نتیجهش پریشانیه، بی‌سکونیه. مدمنی زندگی خو منی تاریخ خودون چمو ساید صدها واقعیات دیده باشین، یک نفر در غضب هم در یک نفر کشته، از بعد دمنی جیل، پورا زندگی او در پشیمانی که است زندگی کرده. باید توجه داشته باشه که یک عمر پشیمانی از خاطر یک لمحه کار، چرا ما این کار را انجام بدم؟ انسان وقتی که آثارش دوغ منه طرف درمانش انسان توجه کنه. از کلانترین آثارش که در روایات 1-2 روایت در خدمتشون گفتم، ایمان را فاسد مونه دیگه. ایمان انسان اوچه مؤمن نیه، اوچه مؤمن واقعی که است نیست عزیزان من. و از روایات استفاده میشه که امزی مطالبی که مختصر از کدوم عظیم استفاده میشه که غضب راه را برای شیطان باز مونه. وقتی شیطان وارد شد در منی وجود انسان از راه غضب، دیگه از او بعد سوار میشه، مسلط میشه بر انسان و انسان را نابود مونه و از او بعد شیطان مو را
چکو میزنه، دست میزنه که ما تو رو نابود کردم. این شیطان عدو مبین. قرآن میگه شیطان یک دشمن بسیار واضح است تو است. او را ندیدی که منی قلب تو منی بریست مسلط چونه. و یکی از راهایش اینه که انسان گرفتاری از این گناه شونه. زنی من در از این شب ها ما شما باید توجه کنیم. در از این شب ها باید طرف از این گناه ها باید توجه کنیم. سخت‌ترین مراقبت نیاز داریم که ما در از این شب ها منی خو پیدا کنیم که خدایا مرا تو طاقت و قدرت مراقبه بدی که ما مراقب نفس خو باشم، ما مراقب احوال خو باشم، ما مراقب حالات خو که ما باشم. لذا این گناه غضب را که در خدمت شما عزیزان گفتم، این دو حصه داره. یک حصهش درمان چیه، علاج چیه، هم از علم روانشناسی هم در روایات که چی علاج داره، تا ما خود میگم و شما هم از زن میگم تا از این صفت پست ما شما نجات پیدا کنی که در شب 23 در خدمت شما نسبت به درمان چی و علاج چی مطالب عرض مونم. شب ضربت امام علی علیه السلام است. در استرالیایی تیم شب است از زن من. در استرالیایی تیم شبی هست که باید شما لحظه لحظه را باید طرفش توجه کنین و امیدوار هستم که تا شب تا صبح شما بیدار باشین، تا اذان صبح بیدار باشین. او وقتی که امام علی علیه السلام به طرف مسجد مر، در 19 شب مولا علی علیه السلام در خانه ام کلثوم مهمان هست. وای از مظلوم عالم، اولین مظلوم علی علیه السلام. قربان مولا شنم، قربان امیر المؤمنین شنم. شما برین مناجات چیر بخوانین، دعای کمیل چیر بخوانین. بعد از وفات و شهادت حضرت زهرا تنها شد. مورفت دمنی چاه که است سرخمیشت، نالا مکد، درد دل مکد. گفت وای از دستی از این امت، وای از دستی از این امت. چقدر این مصیبت دید ای مولای ازمو که امشب شب ضربت چی است. کلانترین مصیبت ای است عزیزان من که روبرویشی همسر شرکست تازیانه بیزنه و یه چیز نداره. وقتی رسول خدا شیر پیشین گویی مونه که ای علی بعد از ما بریز تو مصیبت های مایه، مصیبت های مایه. یکی از مصیبت هایی که روی بروی است تو همسر تور که است سیلی میزنه، روی بروی است تو دروازه همسر تو را، دروازه خانه تو را آتش میزنه، دسته های تور که است رسی بسته مونه طرف مسجد مبره، روی بروی تو همسر تو مفت تو هیچی کار نمیتنی. مگه علی علیه السلام اینجی غش کرد زمین افتاد. واقعا سخت است از یعنی من چقدر انسان بعض اوقات غضب خود کنترل کنه که روی برویش همسر شیر از خاطر دین، از خاطر اسلام، سربلندی اسلام صبر کنه. چقدر مظلوم بود مولا علی علیه السلام. شنیدین بارها که وقتی که علی علیه السلام مایه در خانه از بازار که مایه در خانه حضرت زهرا همیشه استقبال چی مکد. وقتی در خانه میمد میشنه حضرت زهرا درد دل من. حضرت زهرا مگه علی شنیدم که مردم تو رو سلام نمونه. ای علی یقدر تو مظلوم شده. علی علیه السلام مگه زهرای من، زهرای مرزی من، نه فقط مردم سلام نمونه، ما مردم را وقتی که سلام مونم مردم جواب مرم نمیده، جواب مرم نمیده. امت رسول خدا بزرگی علی را نفهمید عزیزان من، عظمت علی علیه السلام را نفهمید. او مسیحی جرداق که مسیحی لبنانی بود، وکیل بود. یک نفر مایه مگه که تو این کتابی بسیار گران بهاره که تو درباره
حقانیت علی لیکایی که چطور شد تو خو مسیحی هستی؟ مگه علامه امینی کتاب صاحب کتاب الغدیر بریز ما چند کتاب الغدیر رایی کد، گفت تو وکیل هستی، تو منصف باش. ما حقانیت و مظلومیت علی علیه السلام را منیزی کتاب جمع کدوم و تمام روایات را از کتابهای اهل سنت جمع کدوم، توی را بخوان و انصاف کو. انصاف وقتی که ایرد جرداق درو مگه اون نفر را انتریو که میده درو گریه مونه درو مگه ما سوچ کدوم که کلان بزرگ شیعه عالم امده از ما درو انصاف میخواه درباره کسی که نامش علیه. رفتم خواندم کتابها را، خواندم واقعا فهمیدم که کلانترین مظلوم در بین امت رسول خدا علی علیه السلام است و ما این کتاب را لیکایی کردم و ما تا هزارها سال زنده بمونم ما نیجل بلاغر اگر شر بیدم ما خسته نمیشم. ما یک خطبه را از صدها مرتبه کستم میخوانم، مطالب جدید که در ذهن ما این مظلومیت علی که مردم و امت رسول خدا ای را نفهمیدن و قدرش نکردن. انسان من قدرش نکرد. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. چند از فرازه های مناجات بریشم بیخوان. مناجات علی علیه السلام. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب غفور مولا. من گناهگارم مولا و هل یرحم المذنب الا الغفور. گناهگار فقط غفور مبخشا. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل. تو عزیزی من ذلیلم گناه ذلیلم کرده. گناه ذلیلم کرده. از سر تا پا به گناه غرقم مولا. شب قدر شب مغفرت شب ما بخشش می خدا تو را به حق علی علیه السلام. علی علیه السلام عزیزانم برادرانم. خانه ام کلثوم مهمان بود وقتی افطار موشه عزیزان. شیر و خرما و آب را با و نمک را میر نزد علی علیه السلام قرار میده. علی با آب افطار مونه. دختر است نه دختر بابی خور خوش داره. میگه پدر گرامی چرا شیر نوش جان نمونی؟ علی علیه السلام میفرماید دخترم آیا دیدی که در دسترخوان علی 3-4 قسم غذا باشد؟ قربانت شوم به سادگیت مولا به مظلومیتت مولا. ام کلثوم سلام الله علیها میفرماید نصف شب علی علیه السلام پدرم زیر آسمان میرفت طرف آسمان نگاه میکرد. والله وقتش رسیده. انا لله و انا الیه راجعون.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلی العظیم. امی ذکر عزیزان یادم آمد در سرزمین کربلا، در آخر لمحات ابا عبدالله علیه السلام هم تکرار کرد انا لله و انا الیه راجعون. قالوا انا لله و انا الیه راجعون. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. ای خدا صبح 19 کاش تو صبح 19 نمی شدی. علی علیه السلام و زومون عزیزان برای اذان دادن نماز صبح به طرف مسجد. امت رسول خدا قدر علی را نفهمید. ای خدا مردم کوفه قدر علی را نفهمید. مرغابی آمد جانورها قدر علی را فهمید. پرها را بازگرد علی جان به مسجد نرو، به مسجد نرو، به مسجد نرو که امروز روز خطرناکیه. کمربند علی علیه السلام به دروازه، حتی دروازه علی را نمیخواد به طرف مسجد برا. ای خدا علی علیه السلام به طرف مسجد مورد طرف مسجد رفت، استیک رفت، رسید به مسجد. و شمر ملون و ابن ملجم مرون خوابیده. ابن ملجم را بیدار من اذان میده. عزیزان علی علیه السلام آخرین اذان علی را اهل کوفه شنید. مانند علی اکبر علیه السلام در روز عاشور اذان داد. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. علمایم رسید عزیزان که نباید میرسید. کدام لمحه ای خدا باشی شمشیر زهرآلود به سر امام علی علیه السلام ملون وار منو. یک صدای بلند مجن اهل فرشتگان اهل آسمان می صدا را میشنوا. کدام صدا را؟ فزت رب الکعبه به رب کعبه قسم علی امروز کامیاب شد. علی امروز کامیاب شد. امام حسن به جای علی علیه السلام پدرش نماز جماعت را اقامه میده. علی نشسته با عمام خود که سر را بسته نماز میخوانه. عزیزان علی علیه السلام را جوانان بنی هاشم اصحاب میره به طرف خانه. یک قیامت منظر، یک قیامت منظر. کدام قیامت منظر؟ نزد خانه میرسه علی علیه السلام میفرماید حسنم، حسینم، عباسم به زمین بگذار علی را. چرا بابا؟ چرا؟ به خاطر از اینکه نمیخوام زینب به حال بینگر. بین حال باباش را ببینم. علی جان، علی جان، این لمحه برداشت نتوانستی، تحمل نتوانستی مصیبت زینب ام کلثوم را.
ای خدا علی جان در سرزمین کربلا کجا بودی؟ از دل زینبی از 70 قدم فاصله دخترت دید با شمر ملون، با 12 بار با کند خنجر سر حسین را از بدنش جدا کرد. الله الله. عزیزان علم هم میرسه امام علی علیه السلام امام حسن را صدا میزنه، امام حسین را مگه بایو پیش مباین زینب ام کلثوم تمام را وصیت منه، امام حسن را وصیت منه شبانه علی علیه السلام را پدر خود را دفن کن، غسل بده یا علی یا علی. وصیت های امام حسن رمون الله الله فی الایتام، یتیما را فراموش نکن حسنم، الله الله فی القرآن، قرآن را فراموش نکن حسنم حسینم. عزیزان قیامت منظر حضرت ابوالفضل عباس یک کنج کنار ایستاده، میگه عباسم علمدار حسینم چرا دور ایستاده ای؟ بیا نزدیکم. معمولا رسم است عزیزان وقتی یک پدر از دنیا موره دستی ریزه بیرار دستی کلان بیرار میده، مگه ای کلان بیرار تو هستی برادر کوچیک خود را خیال بی. لیکن عزیزان امام علی علیه السلام دست امام حسین را به دست ابوالفضل عباس میده. عباسم در سرزمین کربلا حسین را حفظ کن، خیال حسین را کن. واقعا عباس وفا کرد در سرزمین کربلا. خدا حافظ ای اهل کوفه، ای بی وفا خدا حافظ، ای حسنم خدا حافظ، زینبم خدا حافظ. علی علیه السلام را عزیزان آوردن به نجف، ای خدا چقدر سخته بر یک جوانی که پدر خود را روی مبارکش را در خاک‌ها بگذارد. الله الله. وقتی قبر را خاک انداخت امام حسن علیه السلام آمد عزیزان به طرف خانه، از یک خرابه صدایی بلند بود، ناله‌ای بلند بود، کجایی دوست و رفیقم؟ هر شب می آمدی غذا می دادی، هر شب با من سخن می گفتی. امام حسن مایا به او خراب عزیزان، تو من یک نابینا یک کور ناله و فریاد میزنه. چرا فریاد میزنی؟ میگفت یک نفر می آمد غذا به دهانم میداد، با من شیرین شیرین صحبت میکرد، از چند شب از دکی نیامده. امام حسن فریادش بلند ای نابینا و امیر المؤمنین خلیفه مسلمین علی علیه السلام بود، دیگر به این دنیا نیست. نابینا را مبره به قبر، روی قبر علی علیه السلام قدر گریه مونه، نابینا جان را به جانان می سپارد. پدر یتیمان در بستر بیماری، پدر بیوهان در بستر بیماری. ای خدا یتیمان با گلاس های شیر
پشت خانه علی ما شنیدیم که شیر علی را شفا میده. الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 پروردگارا این عبادت را، این عزاداری را، این مجلس را از ما، از اهل خانه که مجلس برگزار کرده، از تمام مؤمنین و مؤمنات اونایی که شرکت کردن، جوین کردن، ما را خدایا از قبول بفرما. مشکلات اسلام، مشکلات تشیع، مشکلات اهل جمع، مشکلات این حقیر، مشکلات اهل خانه را خدایا رفع و دفع بفرما. حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. اونهایی که مر جوین کردن خدایا حاجات اونها را برآورده خیر بفرما. اونهایی که اولاد ندارن، اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما. اونهایی که قرضدار هستند، قرض مقروضین را از خزانه غیبیت ادا بفرما. پروردگار عالم شهدای عزیز و درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. به شهدای کربلا محشور بفرما. پروردگار عالم درک شب قدر به ما توفیق عنایت بفرما. شکری از خدایا که ما توفیق دادی زنده هستیم و که ما شب قدر درک مونیم در خدایا. دیگه سالها هم ما این شبها را درکش توفیق عنایت بفرما. کینه ها، بغض و عداوت و گناه ها را خدایا، غضب را از مو بگرده این شبها. خدایا لطف و کرم خود از مو و جوان ها بزرگا کست نصیبی فرما. مریضا بسیار زیاد التماس دعا کده. یک خواهری پدرش مریض است، مادرش چیمایش کمزوره. یک دیگه هم التماس دعا کده مریضای کرونایی را، مریضایی کنه که در بیمارستان، خدایا به حق عابدی بیمار کربلا شفا عنایت بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد مسافرین را مسافرتشان را بی خطر بفرما. اونهایی که گم هستند خدایا، لاپته هستند، جوانها لاپته هستند، رشته دارایش پریشان، اولادهایش بازی 9 سال، پروردگار عالم اونها را به زودی زود احوال خوبشان را به خانوادهشان برسان. به حق موسی بن جعفر زندانی بغداد به زودی زود رهایی بفرما. برای تمام مؤمنین و مؤمنات گذشتگان این حقیر، گذشتگان از خود خوب، مخصوصا شهدا، رحم الله ما یقرأ الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحیم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.